من یه خواب راحت کن، بس یه ذره استراحت کن، تو دفترت بشین و خدمت کن. خادم ملت یعنی با مردمت باشی تا پای جان، صبح باشی تهران و غروب کرمان، بهت بگن سید محرومان. خادم ملت یعنی همون که مولا علی فرموده، نداشته باشی خواب آسوده، تا بشکنی دستای آلوده. خادم ملت یعنی پشت سرت حرف و سخن باشه، عاقبتت شهید شدن باشه، لباس نوکریت کفن باشه. خادم ملت یعنی نوکر بی نام و نشون باشی، با همه کس تو مهربون باشی، رئیس باشی روز خون باشی. فقط تنها راه نجات سوار شدن در کشتیست که ناخدایش حسین. خادم ملت یعنی آخر شب مثل حسین تنها، تنت بمونه شب توی صحرا، همین ختم کار نو